درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 406مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. همچنان موضوع فساد در صدر اخبار جمهوری اسلامی جای داره که در حقیقت همون فساد حکومتی است. فسادی که روزی سبب بهبود وضع زندگی مسئولین برجسته نظام اسلامی شده بود، حالا پایه‌های قدرتشون رو میلرزونه و مثل یه دست دور گردنشون رو گرفته. از این روز که حالا شدیداً به تکاپو افتادن جلوی فساد یا همون فساد رو بگیرن و از اونجایی که خودشون منبع فسادن، مسلماً جلوی این فساد گرفته نمیشه. در برنامه این هفته سخنان مسئولین برجسته نظام اسلامی در باب فساد بررسی شده، سپس اثر این فساد بر زندگی مردم اندازه‌گیری شده و در پایان سخنان برجسته ترین مقام نظام اسلامی در همین زمینه راستی آزمایی شده. هفته‌ای که گذشت هفته قوه قضاییه بود. به مناسبت مرگ اولین رئیس قوه قضاییه نظام اسلامی در هفتم تیر، اولین هفته تیر ماه رو هفته قوه قضاییه نامگذاری کردن. مناسبت‌های نظام اسلامی همشون با مرگ یه نسبتی دارن. روز هفتم تیر 1360 محمد بهشتی به همراه جمع نسبتاً پرشماری از دیگر مزاحمان قدرت ولایت فقیه با یک بمبگذاری حساب شده در جلسه حزب جمهوری زیر یک ساختمان بتونی دفن شدند. نظام اسلامی هم برای ردگم‌کنی خودش رو قربانی این حادثه نشون داد. حالا سالروز مرگ بهشتی شده هفته قوه قضاییه. به مناسبت این هفته رئیس فعلی قوه قضاییه در نقش اول ظاهر شد و همه جلسات و اخبار سیاسی کشور به دور او و قوهش میچرخید. این هفته رئیس جمهور در نشست مشترک مسئولان عالی قوه قضاییه با هیئت دولت که به مناسبت آغاز هفته قوه قضاییه برگزار شد، ضمن تبریک این هفته به مسئولان قوه قضاییه و گرامی داشته یاد و خاطره شهدای هفتم تیر، وجود مدیران تحولخواه و تحولگرا رو مقدمه و لازمه ایجاد تحول در دستگاه‌های مختلف کشور عنوان کرد. زدن یارو ترکوندن، حالا سال مرگشو به هم تبریک میگن. منظور و مقصود اصلی از تحول در نظام اسلامی اینه که فساد نشه. این فساد هم توسط مدیران انجام میشه. همون مدیرانی که در دامان اسلام بزرگ شدن و همگی مهر عبادت بر پیشانی دارن فساد میکنن. مسئولین برجسته نظام اسلامی هم که خودشون سردم داره فسادن، فکر میکنن با موعظه و نصیحت به زیر دستاشون میتونن جلوی این مدیران رو بگیرن، یا اینکه مثلا تغییر مدیر در این نظام تحول به وجود میاره. در جمع همکاران عزیز قضایی و اداری میگم که مدیر در میدان عمل ضمن که حتما باید به وفق قانون عمل بشه، حتما باید تخلف نکنه، حتما باید کار رو به موقع انجام بده. ما به شدت نیازمند به این هستیم که مدیران ما با یک در واقع دل محکمی با شجاعت برن توی میدان کار بکنن. به نظر شما چرا مدیری که کارو به موقع انجام نمیده سر کار نگه داشته میشه؟ اصولاً نظام فاسد برای ادامه فساد به مدیری احتیاج داره که کار نکنه. بعضی از کارها در کشور گرفتار اینه که این دولت برای اون دولت میذاره. ما این پروژه‌های نیمه تمام که الان داریم می‌بینیم تو کشور برخورد می‌کنیم، بعضیش از این قبیله، یعنی می‌بینیم مدیر او جرأت دست می‌گیره در یه دوره، حالا دوست دولت ما بوده نبوده، هر دولتی بوده، کاری که چرا این پروژه 20 سال طول بکشه و این تعدیلی که خورده و خسارتی که به کشور خورده که از جیب ملت پرداخت میشه. مقامات نظام مقدس سعی دارن با استفاده از تکنیک‌های روزخوانی اصل داستان پنهان کنن. دلیل نیمه تمام ماندن این همه طرح یا پروژه نیمه تمام در کشور در یک جمله خلاصه میشه: دزدی مدیران اسلامی. هر سال بخشی از بودجه عمرانی کشور به همین پروژه ها اختصاص پیدا میکنه ولی کار پیش نمیره. برای همین یه پروژه مثلا 20 سال طول میکشه. اتوبان تهران شمال که 25 سال هنوز به اتمام نرسیده. برای اینکه مدیران دندونگرد نظام اسلامی بیشتر مبلغ اختصاص یافته به این پروژه ها رو بالا میکشن. کلا در دامان اسلام
این فرزندان اسلام آتش بالایی به مال و منال دنیا پیدا میکنن. این نگاهی که برای اصلاح ساختارهای فسادزا باید در کشور باشه و ما در دولت داریم الان دنبال میکنیم، برای اینکه پرونده درست نشه به دستگاه قضایی. یعنی از پس مسئولین که بر نمیان، حالا میخوان ساختار فسادزا رو تغییر بدن، بلکه مدیران نتونن فساد کنن. انگار همین ساختار فعلی رو یکی دیگه طراحی کرده. مقامات برجسته نظام اسلامی از ابتدای شکلگیری نظام اسلامی این ساختار رو طوری طراحی کردن که راحت بتونن با توسل به دزدی پول مفت به چنگ بیارن. الان هم تظاهر به جلوگیری از دزدی‌ها فقط از ترس مردمه، اما عملا جلوی هیچ فسادی گرفته نمیشه. اینا فقط اومدن اینجا نقش بازی میکنن. دوستان بازرسی وقتی که اون گزارش رو به من دادن در رابطه با شناخت گلوگاه‌ها، من اول گزارش اول تقدیر کردم، بعد ارجاع دادم، گفتم خیلی خوبی، کمک کنید به دولت، به دستگاه‌ها تکلیف کردم سریعاً باید این ساختارهای فسادزا رو هر جا هست این گلوگاه‌ها اصلاح کنی، کمکی به دولته. جالبه که شخص ایشون 8 سال رئیس دوستان بازرسیشون بودن و 4 سالم رئیس قوه قضا بوده، یعنی رئیس دوستان بازرسی بوده. و این گلوگاه‌های فساد نه تنها پیدا نشدن بلکه قوام هم یافتن. حالا در یک نمایش میخواد وانمود کنه که قراره با فساد حکومتی مبارزه بشه و مسائلی که امید در مردم ایجاد نمیکنه اما بالاخره باید ما حلش کنیم. راهش در رسانه نیست، راهش در جلسات کارشناسی است که فرمودن آقای محسنی، جلسات کارشناسی، کمیته‌های کارشناسی باشه، مسائل مطرح بشه. یا آسیبی وقتی اراده هر دو طرف اینه، اراده همه ما بر اینه که مسئله رو حل کنیم، دیگه مسئله حله. باز هم اشاره غیر مستقیم مسئولان برجسته نظام اسلامی به ناامیدی مردم. یعنی ناامیدی مردم از حکومت اسلامی طوری در جامعه موج میزنه که تبدیل شده به نگرانی اصلی مسئولان برقراری فساد. و از آنجایی که دعوای اصلی مسئولان نظام اسلامی بر سر تقسیم غنایم اسلامه، رئیس جمهور منتخب نظام اسلامی میگه نیازی نیست اینجور جلسات رسانه‌ای بشن و وقتی ما خودمون به توافق برسیم در خفا، یا به قول رئیس جمهور منتخب وقتی اراده هر دو طرف اینه، دیگه بقیه‌اش حله. یعنی رئیس جمهور 3% نظام اسلامی به طور ضمنی میگه دلیل حل نشدن مسئله فساد در نظام اسلامی اینه که مسئولان برجسته به توافق نرسیدن. هم ما هم قوه قضاییه مجری قانون هستیم، باید ما برسونیم جامعه رو به اون نقطه‌ای که درش عدالت اجتماعی باشه، عدالت اقتصادی باشه. یعنی الان در اون نقطه نیستن. این اعتراف قاضی القضات پیشین و رئیس دولت کنونی نظام ولایت فقیه. بعد از 44 سال انحصار قدرت، اونم با زور، نه خبری از عدالت اجتماعی هست نه عدالت اقتصادی. مقداری اشتراک فهم میخواد در بعضی از مسائل، یه مقداری اشتراک راهبرد، اشتراک راه‌حل‌ها، اشتراک مثلا اولویت‌ها میخواد. توجه کردی؟ اختلافات اساسی سبب میشه قاضی القضات بیاد بگه یه مقدار اشتراک فهم میخواد در برخی از مسائل. دلیل اینکه راهبردهاشون هم مشترک نمیشه همین معنویاته. جالبه که خود مسئولین هم نمیتونن از عملکرد قوه قضاییه اسلامی دفاع کنن. آیا قوه قضاییه توانسته ملجأ و پناهگاه مردم باشد؟ تا نقطه مطلوب ما فاصله‌مون خیلی زیاد است. رسیدگی ها به نظر میرسه باید سرعت بیشتری بگیره. ما توقعمان از قوه قضاییه این است که به عدالت بپردازد، حتی در مورد مسئولین. باید در بسیاری از موارد قوانین اصلاح بشود. یعنی ناکارآمدی‌های نظام اسلامی در برقراری عدالت پنهان شدنی نیست. این اظهارات هم مربوط میشه به همایش قوه قضا که رؤسای هر سه قوه نظام اسلامی در اون شرکت داشتن. هیچ دستگاهی در کشور نمیشناسیم الا و این که مأموریت پیشگیری از وقوع جرم دارد. هیچ دستگاهی رو نمیشناسیم. در حوزه مالی و اقتصادی، در حوزه‌های فرهنگی و اجتماعی، رسانه‌ها، همه باید نگاهشونی باشه که جرم و جنایت در جامعه کاهش پیدا کنه. سررشته همه جرم و جنایتی که در کشور انجام میشه خودشونن. این واقعیت در ظاهر مقامات نظام اسلامی موج میزنه. شما به قیافه‌هاشون نگاه کنین، به نظر شما اینا میخوان جلوی جرم و جنایت رو بگیرن؟
مؤثرترین پیشگیری از جرم و جنایت جدا کردن همین جانی‌ها از صندلی قدرته. به هر حال رئیس جمهور بیسواد نظام مقدس سعی داشت بگه هیچ دستگاهی در نظام اسلامی وجود نداره تا از وقوع جرم پیشگیری کنه. جرمی هم که الان تبدیل به چالش جدی نظام اسلامی شده همین فساد مسئولینه. حالا میخوان یه دستگاه جدید درست کنن تا مثلا از وقوع جرم‌هایی که خودشون مرتکب میشن پیشگیری بشه. مهمترین مسئله ما مسائل اقتصادی است و ما باید در حوزه مسائل اقتصادی از بیان مشکلات بگذریم. خودشون هم دیگه از بیان مشکلات عاصی شدن. در عین حقه‌بازی و متظاهری بعضی وقتا مجبور به بیان واقعیت‌ها میشن. مثل همین مسائل اقتصادی که مهمترین مسئله نظام اسلامیه. یکی از انگیزه‌های مبارزه با فساد هم همینه که دست زیاد شده و مشکلات اقتصادی برای نظام به وجود آورده. برای همین مدتی در صدد رفع این مشکل بر اومدن ولی حریف نشدن. یعنی اصولاً یه موجود فاسد نمیتونه جلوی فسادو بگیره. مبارزه با مفسدین و فاسدین یک بحث مبارزه با فساد و جرم یک بحث دیگری است. بحثش همین ساختار فسادزای نظام اسلامیه. اتفاقا در همین هفته قوه قضاییه کاشف به عمل اومد که یکی از همین فاسد کوچولوهای نظام اسلامی که 2-3 سال پیش دستگیر شده بود و 600 تا جلسه دادرسی و دادگاه براش برگزار کردن الان آزاده. اکبر طبری سمت معاون اجرایی سابق حوزه ریاست قوه قضاییه. تشکیل شبکه ارتشاء، اخذ رشوه، پولشویی، ایجاد روابط ناسالم، اعمال نفوذ در پرونده‌های کلان قضایی، به ویژه پرونده‌های مفسدان اقتصادی اهم اتهامات طبری و همدستانش است. این دادگاه دقیقاً 3 سال پیش برگزار شده و متهم شماره 1 این پرونده الان داره راست میچرخه. مبارزه با فسادشون اینجوریه. همینا قراره ساختار رو عوض کنن. در اینجا نقش قوه قضاییه و مجلس شورای اسلامی در حوزه تقنین و نظارت به درستی میتوانند این بسترهای فسادزا رو از ریشه بخشک کنند. ریشه همین آقای سردار خلبان در همون بسترهای فسادزاست. اتفاقا پرونده فساد ایشون در شهرداری تهران که به شدت ماسمالی شد همچنان قابل پیگیری است، اما ریشه بسترهای فسادزا همانا بیت رهبری است. رأس نظام اسلامی و رأس همین ساختار فسادخیز کسی نیست جز رهبر معظم انقلاب اسلامی یا همون ولایت فقیه. همین رهبره باعث شد پرونده فساد سردار خلبان در شهرداری تهران مسکوت بمونه. 210 گلوگاه فساد و بستر فساد وقتی شناسایی شد خدمت ریاست محترم جمهور ارسال شد و انعکاس شد، تقدیر و تشکر کردن از بازرسی، دستور دادن. نگفت دولت رفت جلوشونو گرفت یا الان این گلوگاه‌های فساد بسته شدن. حد اکثر کار دولت در نظام اسلامی همینه. تشکر کنی یا تقدیر کنه. 210 گلوگاه یا بستر فساد در نظام اداری شناسایی شده به گفته خودشون. به دولت گزارش شده، دولت هم تشکر کرده. آوریم. معلوم نیست چه خبره تو ساختار نظام اسلامی که نه یکی، نه 2 تا، نه 10 تا، نه 20 تا، نه 50 تا 210 بستر و گلوگاه فساد خیز یا فسادزا خودشون اعتراف میکنن که شناسایی شده، اما حتی از یکیشون نام نمیبرن. یعنی یه دونه از این گلوگاه ها به مردم معرفی نمیشه، چون اون موقع پای مدیران فاسد نظام اسلامی هم به میون میاد و وقتی پای اون مدیران به میون میاد اون موقع باید بفهمیم که کی این مدیران رو در اون سمت ها قرار داده. اون جایی که میبینید یک پرونده کثیر و شاکی داره به وجود میاد، از اول مدیریت کنید چگونگی تشکیل این پرونده را. این پرونده های کثیر و شاکی هم از ابداعات قضای اسلامیه. یعنی مثل پرونده اکبر طبری فقط 20 تا شاکی نداره، صحبت از 30-40 هزار شاکی به بالاست که این شاکی ها عموما از مردم عادی هستن، مثل پرونده کلاهبرداری در شاندیز مشهد یا مؤسسه مالی اعتباری کاسپیان و نظایر اون. حالا رئیس قوه قضا میگه از اول جلوشونو بگیرین. انگار از اول نمیدونستن که اینا دارن کلاه مردم رو برمیدارن.
اگه قرار بود بگیرن گرفته بودن دیگه. از اول نمیدونستن که اینا مؤسسه مالی اعتباری غیر مجاز باز کردن دارن از مردم پول میگیرن. زیر چش همین قوه قضاییه. الان اصلا مشخص شد کیا جلوی اونا رو نگرفتن از اول؟ نه. کلا ساختار نظام اسلامی طوریه که آدما به واسطه نزدیکیشون به قدرت صاحب امتیاز میشن و با امتیازشون همون جور که بقیه قدرتمندان نظام اسلامی رفتار میکنن. بررسی وضع ناترازی‌های انرژی در آستانه بررسی برنامه هفتم در مجلس. اینجوری مردم هزینه میدن. صاحب بزرگترین منابع انرژی دنیا ناترازی انرژی داره الان. بعد مثلا ترکیه همین بغل دستمون که نه منابع گازی داره نه منابع نفتی، همچین مشکلی نداره، ناترازی انرژی نداره. تنها دلیلی که ناترازی انرژی در ایران میتونه داشته باشه همین فساد حکومتی یا فساده که دود این فساد مستقیم میره تو چش مردم. وزرای حاضر در این نشست بر ضرورت منطقی کردن سرمایه‌گذاری، تامین مالی، اصلاح الگوی مصرف، بهینه‌سازی و جایگزین کردن ماشینالات فرسوده کشاورزی برای رفع ناترازی انرژی تاکید کردند. یعنی وعده وعید و کلیگویی. هیچ خبری از اقدام عملی و ریشه‌یابی از اینکه آخه چی شده ایرانی که صاحب بزرگترین منابع نفت و گاز جهانه دچار ناترازی انرژی شده و مسئولین مؤمن و نمازخون نظام اسلامی چجوری تونستن در این زمینه هم ایران رو با چالش مواجه کنن نیست. آقای قالیباف هم گفت باید در برنامه هفتم با اولویت قرار دادن حل مسائل انرژی تهدید ناترازی در این حوزه رو به فرصت تبدیل کنیم. عرض نکردم نهایت کار مسئولین برجسته نظام اسلامی همینه. درست مثل یه روزه خون بدون اینکه هیچ کار مفیدی انجام بدن یه جوری حرف میزنن که انگار دارن کار میکنن. موقع بعضیا نشستن میگن اینا برن کی میاد؟ انتشار فهرست ابربدهکاران بانکی، بدهکارانی که برخی از پرونده‌های فساد در دادگاه‌ها را به خود اختصاص دادند. پرونده‌های اخلالگران و مفسدان اقتصادی مثل همونایی که اکبر طبری کارشون رو چاق میکرد. و علاوه بر این تخلف‌های با رقم‌های بالا موجب شد تا انتشار اطلاعات ابربدهکاران بانکی برای دومین سال متوالی یکی از بندهای قانون بودجه را به خود اختصاص دهد. وقوع تخلفات گسترده در زمینه پرداخت تسهیلات کلان 10 برابر بیشتر از سقف مجاز. بله، قضیه تخلفات و معوقات بانکیه. یعنی وام‌هایی که بانک‌ها دادن و پس نگرفتن. این موضوع اولین بار حدود 10 سال پیش رسانه‌ای شد. یعنی حدود سال 92. درست بعد از روی کار اومدن دولت روحانی مسئله معوقات بانکی مطرح شد. گزارش بانک مرکزی از ابربدهکاران بانکی. بانک مرکزی در پی انتشار برخی گزارش‌ها مبنی بر اینکه 80% معوقات بانکی کشور به 30 نفر اختصاص داره اعلام کرد. یعنی همون موقع هم که اعلام شد معلوم بود پولای بانک‌ها پیش کیا مونده. ولی اسمشون معرفی نشد هیچ وقت نامی از این آدما برده نشد. هنوز اون 30 نفر رو نگفتن کیا بودن. و مبلغ این معوقات اول 30-40 هزار میلیارد تومان اعلام شد و بعد همینجوری حتی در طول یک هفته رشد کرد این رقم. مسئولان نظام بانکی شرکت ساماندهی مطالبات معوق رو برای حل این مشکل ایجاد کردند. شرکت ساماندهی مطالبات معوق در اواخر سال 87 تأسیس شد. مجموع مطالبات معوق نظام بانکی زمان شروع به کار این شرکت 38 هزار میلیارد تومان بود، اما حالا عقربه میزان مطالبات معوق رقم 80 هزار میلیارد تومانی رو نشون میده که دست کم 5 برابر استاندارد جهانیه. این گزارش هم اواخر سال 92 پخش شد، زمانی که تازه دلار وارد کانال 3000 تومانی شده بود. منظورم اینه که این 80 هزار میلیارد تومانی که اون موقع اعلام شد حداقل از 2-3 سال قبلش گم شده بود، یعنی توسط یه عده‌ای دریافت شده بود و برنگشته بود. و اون زمانی که این پولها پرداخت شده بود به اون آدمایی که هیچ وقت اسمشون برده نشد، دلار حد اکثر 1000 تومان بوده. یعنی رقم دلاری این وام‌های برنگشته طبق آمار خودشون حدود 80 میلیارد دلار بوده. خبرهای دادستان کل از پشت پرده رشد نجومی معوقات ما بانک. در سال 90 مطرح شد که معوقات بانکی ما حدود مثلا 50 هزار میلیارد تومانه. سال 91 این بالاتر رفت و امسال که سال 92 هستیم میگن که حدود بالای 100 هزار میلیارد تومانه. توجه کردید؟
اینجوری آمار فسادها ارائه میشه در نظام اسلامی، هی زیاد میشه. جالبه که این دادستان کل کشور همون موقع که فهمیده بود 50,000 میلیارد تومان بانک ها معوقات بانکی دارن، یعنی به دلار همون موقع میشد 50 میلیارد دلار، صداش در نیومده. وایسادن دولت احمدی نژاد تموم بشه، همه کاسه‌گوزها رو سر اون بشکنن و بعد اعلام کنن. و رقم واقعی این معوقات همون موقع هم خیلی بیشتر از این بود. و جالبه که همین رئیس قوه قضای کنونی اون موقع در قوه قضا نقش دادستان کل کشور رو بازی میکرد. از اون موقع تا حالا هم هیچ پیشرفتی حتی در انتشار نام اون 30 نفر حاصل نشده. حجم مطالبات غیرجاری سیستم بانکی شامل مطالبات سررسید گذشته، مطالبات معوق و مطالبات مشکوک الوصول در پایان اسفند ماه سال 1392 بالغ بر 80,800 میلیارد تومان بوده است. حجم قابل ملاحظه ای از مطالبات معوق سیستم بانکی طی سالهای گذشته استمهال شدن، تقسیط مجدد شدن و بنابراین دیگه اینا تحت عنوان معوق و یا غیر جاری محسوب نمیشن. این مطالبات استمهال شده هم بر اساس تخمینی که مدیران سیستم بانکی میزدن چیزی حدود 70,000 میلیارد تومان هست. وزیر اقتصاد وقت بودن ایشون، یعنی راه هم رفته طبق گفته ایشون 150,000 میلیارد تومان گم شده. بعدن این رقم تا 200,000 میلیارد تومان هم رشد کرد که یعنی با استمهال و مشکول الوصول و معوق 10 سال پیش جمعاً در حدود 200 میلیارد دلار فقط از نظام بانکی کشور دزدی شده. جلوی چش همین مسئولین. یعنی واقعا فکر میکنین رهبر بسیجیان دو عالم خبر نداشته از این دزدی یا چیزی از این دزدی به مسئولان برجسته قوه قضا نرسیده؟ این آخوندهای مالپرست ممکنه بذارن یه دزد دیگه ازشون بیشتر ببره؟ به همین دلیله که همچنان نه تنها خبری از بازگشت این پولها نیست، بلکه حتی نام بدهکاران بزرگ هم منتشر نشده و نمیشه. بعضی از بانک ها تا 350,000 میلیارد تومان تسهیلات دارن، بیش از اون چیزی که ظرفیت دادن تسهیلات است. اما موضوع تنها به اینجا ختم نمی شود، بلکه تأخیر شبکه بانکی در رابطه با انتشار اطلاعات خود به یکی از موضوعات مهم تبدیل شده بود. ارزش این بدهی ها متناسب با قیمت دلار بالا میره. برای همین الان فقط یه بانک 350,000 میلیارد تومان معوقات بانکی داره، بیشتر از سقفش وام داده. معلوم نیست اون 200 میلیارد دلار قبلی چی شد دقیقاً. یعنی حتی 1 میلیارد دلارش هم برنگشت به سیستم بانکی و هیچ اسم و رسمی از اون 30 ابر بدهکار اصلی اعلام نشد هیچ وقت. و این پرونده هایی که امروز مطرح میشه کلاً کیس های جدیده، صرفا برای اینکه بعدن که این بانک‌ها خالی کردن و پول مردم رو خوردن بگن تقصیر این مدیرا بود که دزدی کردن. ما که گفتیم از اول بهتون. در میون انواع خبرها از معوقات بانکی این اخطار جالب توجهه. برای من نامه اومد که اخطار اول. رفتم بانک گفتم برادر بفرمایید چقدر معوقه دارم من پرداخت کنم. یه دفعه دیدم که ایشون اشاره میکنه که 6 ریال بدهکارید. 6 ریال 6 تا 1 قرونی بدهکاری. دیدم قسطاری که من جلو دادم 5 ماه جلوترم دادم که هیچی، ماندش 3 ریال هست. 3 ریال هم دیر کرد جریمه شدم، 6 ریال برای من فیش داده شده. این خبر هم در سال 93 منتشر شد. فقط خواستم بدونید همین سیستم ناکارآمد نظام اسلامی به مردم که میرسه مثل بنز کار میکنه تا قرون آخرش هم از حلقوم مردم میکشه بیرون. این نرخ مصوب شکر که 20 خرداد ماه اعلام شد. درب کارخونه هر کیلوگرم شکر 25500 تومان و مصرف کننده فله شکرم 28000 تومان. 5 روز پس از آن مدیر کل نظارت بر کالاهای اساسی وزارت جهاد کشاورزی گفت مشکل کمبود شکر در بازار حل می شود. طی 1-2 روز آینده این موضوع انجام میشه. از آن وعده تا امروز بیش از 1 هفته میگذرد. شکر نیست الان بازار گشتم کسی نداره شکر الان موجود نداریم. فکر کنم در روز بالای 40-50 نفر میان شکر میخوان. شکر نداریم. شکر خیر عرضه نمیشه نداریم. برای شکر اومدم مراجعه کردم ولی الان متاسفانه میگن نیست. وقتی هم که نیست هر قیمتی بهت گفتن میدی براش. دود فساد مسئولان نظام اسلامی اینجوری میره تو چشم مردم. مسخره بازی که هر 2 هفته یه بار با یه کالا شروع میشه
یه روز گوشته، یه روز مرغه، یه روز تخم مرغه، یه روز نونه، یه روز روغنه. این هفته هم نوبت شکر شده بود. اول کالای مورد نظر نیست میشه تو بازار، بعد به صورت آزاد با قیمت بالاتر به طور یواشکی به مردم عرضه میشه، بعد هم یواش یواش همون قیمت آزاده میشه قیمت اصلی و جا میفته برای مردم. این الگوی اسلامی است. اتفاقا هفته گذشته رهبر بسیجیان دو عالم هم در باب فساد سخنرانی کرد. به مناسبت هفته قوه قضاییه، نخبگان و مدیران ارشد قضایی رو در حسینیه پشت خونه رهبری 2 زانو و 4 زانو مثل بدبختا رو زمین نشوندن تا رهبر مدیران فاسد نظام اسلامی از بالای سکو و روی صندلی براشون سخنرانی کنه. نکته جالب و متفاوت سخنرانی رهبر بسیجیان دو عالم برای کارمندان قوه قضاییه مدتش بود. معمولاً سخنرانی برای مسئولان، حالا چه دیدار با نمایندگان مجلس باشه، چه دیدار با اعضای دولت باشه، چه کارمندان قوه قضا، حدود 1 ساعت طول میکشه بر اساس روندی که در سالهای گذشته بوده. در صورتی که این سخنرانی به نیم ساعت هم نرسید. این بدان معناست که یا رهبر فرسودگان حال و دل و دماغ سخنرانی نداره دیگه، یا اینکه تعداد سوتی هایی که داده و بعداً باید ادیت میشده و در میومده از اون سخنرانی اصلی بسیار زیاد بوده که اونم برمیگرده به همین کهولت و فرسودگی. از اونجایی که این سخنرانی در مورد قوه قضا و فساد بوده، دومی محتمل تره. بنده در سال گذشته در این دیدار سالیانه‌ای که با شما داریم در سال گذشته موارد مهمی رو عرض کردم. نمیخوام باز همونها رو یا تکرار کنم یا به تفصیل صحبت کنم. خودش هم خسته شده از این حرفای تکراری. هر سال یه مش توصیه و موعظه تکراری بلغور میکنه که هیچ اثری در عملکرد قوه قضا و هیچ جای دیگه‌ای نداره. همچنان همون آش و همون کاسه. فسادها با شدت در جریان و مردم هم زندگی سخت‌تر از گذشته رو هر سال تجربه میکنن. کارهایی که سال گذشته ما گفتیم، خب من اطلاع بده کردم همون وقت که در قوه قضاییه یه قرارگاهی تشکیل شد برای پیگیری اون کارها. در بخشی از اون کارها پیشرفت‌های خوبی هم بوده، در بخشی هم پیشرفتی نبوده. عرض نکردم حرفای بی اثر میزنه. اون قرارگاه در هیچ بخشی پیشرفت نکرده بود. اگه کرده بود یه نمونهشو میگفت این سخنرانی. منتها یه نکته رو من عرض بکنم، مناط داوری خودتون رو کاری که انجام دادید قرار ندید. مناط داوری رو خروجی کار انجام بدید. اینی که ما مثلا فرض کنید سر فلان قضیه این کارا رو کردیم، این تعداد جلسه گذاشتیم فلان، اینا ملاک نیست. ملاک این است که نتیجه چی شد؟ هیچی نشد. همین شد که هنوز اسم ابربدهکارا منتشر نشده بعد 10 سال. مسئولین همینجوری به دزدیاشون ادامه میدن، مردم هم هزینه‌شو میدن. در ضمن مناط رو ما نفهمیدیم یعنی چی. مناط اسم واحد پولی آذربایجانه یا اسم یکی از بت‌های کعبه است. حالا این مناط داوری رو رهبر بسیجیان دو عالم از کجا در آورد نمیدونم. خلاصه نتیجه عملکرد قوای قضای اسلامی هیچ بوده تا الان. اینکه رهبر بسیجیان دو عالم میگه تعداد جلسات برگزار شده ملاک نیست، اشاره داره به سخنان قوه قضا در همین خصوص. من یاد ندارم، نمیگم نبوده، میگم منی که خودم از اول تقریبا فعالیت خدمتیم تو قوه قضایی بودم، غیر از 4 سالی که تو وزارتخونه بودم، در تمام مدت من یاد ندارم که این مقدار رفت و آمد و نشست و برخاستی که رئیس یک قوه با مجلس داشته باشه، با تقریبا همه کمیسیون‌های مجلس، با بعضی از نفرات مجلس به صورت تکیه به صورت موردی، که خروجی همه این جلسات 0 بوده. برای همین دیگه خود رهبرشون هم اذعان داره که تعداد این جلسات ملاک نیست، خروجیش مهمه. اولین مطلبی که من میخوام عرض کنم همین مسئله تحول در قوه قضاییه است. عرض نکردم این نظام پوسیده است. جزء به جزء و بند به بندش نیاز به تحول داره. خود مسئولین برجسته نظام اسلامی اینو میگن. این دقیقا مثل یه زامبیه، یه مرده متحرک. تحول یعنی این که الان هست کار نمیکنه.
واژه دیگه‌ای که با تحول هم معنیه همون انقلابه که کابوس امام 14 شیعیانه. برای همین از بکار بردن این واژه به شدت خودداری میکنه. تحول رو هم معنا کردیم. تحول یعنی نقاط مثبت را تقویت کنیم، نقاط منفی رو به صفر برسانیم. عرض نکردم به واژه انقلاب و دگرگونی حساسیت داره. به هر حال این معنی کردن ها هم در راستای همون گفتار درمانی انجام میشه. غافل از اینکه حتی مجیزگویانش هم دیگه به این حرفا اعتنایی نمیکنن، چه برسه به مردم عادی. طرح تحولی در قوه قضاییه تهیه شده چند سال قبل از این طرح در اختیار شماست، در اختیار قوه قضاییه. من سال گذشتم رو این تکیه کردم. این طرح باید پیش بره، پیشرفتش کم بوده. مثل اتوبان تهران شمال و کلا همه طرحهایی که در جمهوری اسلامی قرار انجام بشه. اینجاست که اشکالات ساختاری نظام اسلامی خودشون رو نشون میدن یا بروز میدن. جایی که خود امام 14 هم معترف پیشرفت طرح تحول قوه قضا پیشرفتش کم بوده که در حقیقت پیشرفتی نداشته اصلا. از مقدار و اندازه فسادهایی که همچنان در کشور در جریانه میشه اینو به خوبی حس کرد. مسئله بعدی مسئله مبارزه با فساد. هم در درون قوه هم در بیرون قوه. یکی از وظایف شما اینه. اینا خودشون سرآمد فاسدانن. برای همین اکبر طبری آزاده. یعنی اگه همینا از صندلی قدرت جدا بشن، مشکل فساد به طور کلی در کشور حل میشه. خلاصه راه قطع فساد در کشور همینه، چه درون قوه چه بیرون قوه. یعنی گاهی یک فسادی واقع میشود، منشأ فساد دست قوه قضاییه نیست، دست قوه مجریه است، دست قوه مقننه است، دست نیروهای مسلحه. پس کی سالمه؟ قوه مجریه و قوه مقننه جزء منشأهای فسادن. نیروهای مسلح هم یعنی همون سپاه پاسداران انقلاب اسلامی که همه جا دست داره. جالبه که خود رهبرشون به عنوان یکی از منشأهای فساد ازشون یاد میکنه. البته امروز شایعه پراکنی هایی که آدمای مغرض و مریض القلب، اونایی که فی قلوبهم مرض واقعا هستن، شایعه پراکنی که علیه قوه قضاییه میکنن، گاهی جنجال میکنن، گاهی چیز میگنن، این خیلی بیشتر از واقعیت اون چیزیست که در قوه وجود داره. اینی که الان 10 سال لیست بدهکاران بزرگ بانکی منتشر نمیشه و قوه قضاییه هم کاری نمیکنه شایعه پراکنیه. اینی که سالانه میلیاردها دلار از ثروت همین ملت و مملکت زیر چشم سازمان بازرسی همین قوه قضاییه غیب میشه شایعه نیست که یک حقیقته. مردم که گول این حرفا رو نمیخورن. اینا واقعا خودشونو فیلم کردن، یه مملکت رو نابود کردن، یه ملت رو به خاک سیاه نشوندن، بازم با پررویی تمام برای مردم فیلم بازی میکنن. در این برنامه سخنان برجسته ترین مقامات نظام اسلامی رو شنیدید. هیچ کدومشون نمیتونن حتی 2 جمله فارسی رو روون حرف بزنن از زور بیسوادی. واقعا چرا اینا باید به ما حکومت کنن؟ رهبر بسیجیان دو عالم این هفته برای خانواده شهدا هم سخنرانی کرد. اونجا هم با موعظه و روزخونی سعی داشت به خانواده شهدا بقبولونه که آدمای خوشبختی هستن. ضمن این دست و پا زدن ها ما رو بیشتر با خدای خودش آشنا کرد. خود رنج کشیدن مایه علو و درجات پیش خدای متعاله. حالا اگه بخوای خودشو به علو و درجات نزد خدای متعالش برسونی، تو 7 سوراخ قایم میشه. بچه‌شو با 600 تا محافظ این ور اون ور میفرسته که یه وقت به علو و درجات نرسه. از هر کدام از این دیدگاه‌ها که نگاه کنیم، عظمت پدر شهید و مادر شهید و همسر شهید جلوی چشم انسان مثل خورشید نمایان می شود. البته ایشون همین پدر شهید و مادر شهید و همسر شهید و 2 زانو و 4 زانو نشونده رو زمین و خودش از روی صندلی براشون سخنرانی میکنه. این نشون میده رهبر فرسودگان در واقعیت چقدر احترام قائل برای خانواده شهید. با نگاهی به وضع زندگی همین خانواده ها، مخصوصا اونایشون که مجیز نمیگن، در خواهید یافت امام 14 تا چه اندازه ریاکار و حق بازه. این کانکس 2 سال و نیم تمام زندگی پدر و مادر یک شهیده. بعد آنکه زلزله ارسباران
سقف بالا سرشون رو گرفت. زندگی اما برای پدر مادر شهید فیضی صبورانه جاری است. این فقط یه نمونه بود. به دلیل ضیق وقت از پرداختن به موارد مشابه چشم‌پوشی می شود. که خدای متعال خالق هستی، مالک دنیا و آخرت، به بندگان خودش صلوات بفرسته. این خیلی چیز مهمی است. این مال شماست. این مال پدر و مادر و همسر و احیانا فرزندانی که درک کردن شهادت پدر رو. توجه کردین خانواده شهدا؟ اگر عزیزتون رو از دست دادین عیبی نداره. عوضش خدای متعال اینا براتون صلوات فرستاده. خداشون هم مثل خودشونه. این یه نمونه‌ای بود از موعظه اسلامی. برای ثبت در تاریخ میگم. تو حوزه همین چیزها رو بهشون یاد میدن. چجوری سر مردم رو شیره بمالن. فرماندهان بی سواد اینا بچهای مردم رو به کشتن دادن. نیات پلید و ضد انسانی اینا سبب کشته شدن بچهای مردم میشه. بعد به جای قبول مسئولیت یا بالاخره یه جوری جبران داستان میرن پشت خدای ساختگیشون قایم میشن. امام 14 شیعیان در ادامه از همین خزعبلات سرهم کرد و تحویل خانواده شهدا داد. و فقط خواستم به شهیدان در صف بفهمونم که جان عزیزشون رو برای این حقه‌بازا هدر ندن. مردم خیال نکنن که دیگه حالا مسئله حل شد و تمام شد و نه خیر. و اما هرچه در فهمت آید آن بود مفهومت. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید حتما در اشتراک گذاری اون اپوزیت رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. آدرس این صفحات به غیر از اینکه الان اینجا نمایش در اومده در بخش توضیحات ویدیوهای یوتیوب هم منتشر میشه کلا. و کمک رسانی به اپوزیت رو هم از یاد مبرید. اپوزیت از هیچ مؤسسه، اتاق فکر یا وزارتخونه فاند یا کمکی بلاعوض دریافت نمیکنه. اگر مفید یافتید و توان کمک دارید و در خارج ایران زندگی میکنید حتما در کمک رسانی کوشا باشید. و با سپاس از تمام دوستانی که این کار رو انجام دادن در طی این سالها. با امید آزادی در همین نزدیکی. تا دیداری دیگر، شب و روزتون خوش و بدرود.